جشن جمشیدی ما شاد و گل افروز آمد، هلا نوروز آمد، هلا نوروز آمد، هلا نوروز آمد، گل نوروز رقه، گل نوروز رقه. در روز نوی زمین زمان میخندد، گل گل همگی دهان دهان میخندد. یک لحظه اگر بخنده لب باز کنی، همراه تو نبض آسمان میخندد. گل نوروز رقه، گل نوروز رقه، گل نوروز رقه، گل نوروز رقه. از مانی ما هم گذشت، ایام سرما هم گذشت، این فیض بر ما هم گذشت. نوروز خوش بیت آمده، از مهر پر شد سینه ها، نقشه نماند از کینه ها، شد به غبار آینه ها. نوروز خوش بیت آمده. Nowruz, with a history spanning nearly 3,000 years, is the oldest holiday of the Aryan people, preserved through the ages with its distinctive traditions and customs. این جشن باستانی به شما و پیوندان عزیزتان سلامتی و سعادت زندگی، فیض و برکت خاندان و دسترخوان و سرسبزی و شکوفایی را ارغوان آورد. یارم از شاهیم شمی طوری که من سالها صفا کن جفا دیگر بس است آخر وفا کن یارم از شاهی سالها صفا کن جفا دیگر بس است آخر وفا کن یارم از شاهی. بسی بهار گذشت و هنوز خانه بدوشیم، بهار میرسد از راه و ما بهار نداریم. سال نو و نوروزشان مبارک. دولت عشق آمد و من دولت باینده شدم، دولت عشق آمد و من دولت باینده شدم.
که در ادبیات ما ژانری مخصوصی وجود داشته که در رابطه با تجلیل نوروز اشعار ایجاد میکردن و از منوچهر دامغانی و استاد رودکی گرفته تا کنون این چیز ادامه داشته. حتی در بین مردمان عادی ما در ایران، افغانستان، تاجیکستان، آسیا میانه، سمرقند و بخارا مردم خودشون اشعار ایجاد میکردن. و اجازه بدین یک شعری، یک غزل شاگردانه دارم در مورد بهار است. میخواهم با این غزل خوب اگر تونسته باشم دل شما را شاد بکنم. ممنون. آمد بهار و عشق را احیا کنید، احیا کنید، سوز برای دیگر اهدا کنید، اهدا کنید. دیوان هزاران دارد و شاعر فراوان دارد و اشعار دیگر عشق را انشا کنید، انشا کنید. جمالت خیال مانده، شیرین نگاهت پس از جهانده، بگیر دستم مستم مست جمالت، شدم خسته بستم دل و نگاهت. آه تو کبوتری یا کی پری یا به گلستان دلم میبری. آه تو کبوتری یا کی پری یا به گلستان دلم میبری. دختر قرنی و دیده کرنی، دختر